سفر کردم به هر شهری رسیدم، چو شیراز شهری زیبا ندیدم. سلام خدمت بیننده های عزیز، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. اومدیم تو این قسمت بازار وکیل جنوبی بازار وکیل شیراز رو بهتون نشون بدیم. توی قسمت های قبل سرای مشیر شیراز و بازار وکیل شمالی رو با هم دیدیم و کلی لذت بردیم. امیدوارم تا آخر این ویدیو ببینید و لذت ببرید و کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم یادتون نره. پس بریم برای بازار وکیل جنوبی. الان رسیدیم به اینجا به 4 راسته تقسیم میشه، هر راسته مخصوص به خودشون. اینجا تابلو و فرشای قیمتی اینجا به فروش گذاشته میشه. اینجا هم فرشای بافتنی هست که میتونید بیاد اینجا، هم گبه هست هم فرش هست. انواع مختلف فرش و چیزای بافتنی و صنایع دستی میتونید اینجا ببینید. یه ویژگی فوق‌العاده خوبی که اینجا داره چیه؟ سطح مغازه ها از سطح زمین حدود 1 متر فاصله داره. البته توی بازسازی هم این فاصله کمتر شد، یعنی قبلا 1.5 متر فاصله داشت. خب برای چی همچین کاری کردن؟ اینجا چون که برای جلوگیری از خطرات سیل و رطوبت و از این چیزا این کار رو انجام دادن که جلوگیری بشه که آب وارد حجره ها بشه. آدم این تابلوها رو میبینه محو تماشاشون میشه. اینجا هم کوچه باقی قصرالبهشت، همه اینجا رو ما رفتیم. باغ ایران رفتیم، کوچه باقی های کسایی و قصرالبهشت و محمودی و یه سر بزنید به کانالمون، همه این چیزا رو می‌بینید.
اینجا به علت اینکه سقف‌ها خیلی بلند هست و در کنار جدارهای سقفی مشتبک‌های خیلی ریز برای تهویه هوا تهویه شده که هم توی زمستون هم توی تابستون دمای مناسبی داره و اینجا تهویه هست و حالت خفگی نداره اینجا. رسیدیم به آخر قسمت سوم بازار وکیل. توی قسمت اول نشونتون دادیم که اطراف بازار چه خبره و بازار وکیل شمالی چه میگذره و دلیلش گفتیم که چرا تبدیل شده به شمالی و جنوبی. اگر ندیدید حتما برید ببینید. توی قسمت دوم سرای مشیر شیراز رو نشون دادیم و مرکز ساخت صنایع دستی اونجاست. اگر ندیدید پیشنهاد میدم که فقط برید اون ویدیو رو ببینید چون فوق العاده است اون ویدیو. این قسمت هم گوشه دیگه از بازار وکیل شیراز رو بهتون نشون دادیم. توی قسمت‌های آینده، پلن‌های آینده کانالمون قراره که یه قسمتی به شاه چراغ بزنیم، یه سر به مسجد وکیل، مدرسه علمی آقا باباخان رو ببینیم که بهش میگن مدرسه خان شیراز و بازارهای گوناگون شیراز. توی شیراز انواع بازارهای قدیمی هست که باید حتما ببینید. تنها بازار وکیل نیست. پس اگر میخواید به خانواده ما ملحق بشید حتما کانال رو سابسکرایب کنید، لایک یادتون نره و نظرتون رو کامنت بذارید که توی این ویدیو چقدر لذت بردید و دوست دارید به کجاهای دیگه بریم و کجاهای تاریخی و دیدنی شیراز رو بهتون نشون بدیم.